از چومه در میخانه صبح که زو من دی یک اسمر قامت بمثل شبه چنار او دگه سو مانند دو اژدر. چین چین دخوشین بسکه لسر گلشن رخسار مانند دو شهمار گه گه دمشن بسکه لسر قوس دو ابرو مانند دو شهپر. دایم مترقب مگر او مظهر اعجاز جارک بدوست ناز حال ما تفحص بک بهشه که ایسیرو از بوتم غمخوار. من گو تد وقت سحر ارچی دامن ای سرو قدامن گو ما تنزانی چیه مدات فقیرو اعطیتک کوثر. حتى ذك لوح السداف و خامئ ياقوت نيزيكي باللاحوت من سير كرن سيدرا و طوبا قد الجو نين چو برابر. هندي ملاك و هور و پري بين تماشا حاشا ثم حاشا کنگی دبن او لائق و هفرنگ دو ابرو ای دل مکه باور. یاری جدر میخانه من مکه بیپار ای سید مختار ساقی که تو اشهد بالله دیرو خانی بویا میخوار.